ترانه داوود. خداوند چوپان من است، به هیچ چیز محتاج نخواهم شد. در چراگاه‌های سرعلف مرا می‌خواباند، سوی آب‌های راحت افزا مرا می‌برد. جانم را قوت می‌بخشد، به خاطر اسم خود مرا به راه‌های عدالت روانه می‌کند. در وادی ظلمات راه روم هم از بدی نمی‌ترسم، چون که تو با من هستی. عصا و چوب دست تو مرا تسلی می‌دهد. سفره برای من پیش نظر خصم‌هایم انداخته‌ای، با روغن سرم را تدهین نموده‌ای. کاسه من لبریز است. پس نیکویی و احسان تمام ایام عمرم با من همراهی خواهند کرد و من مدتی دور و دراز در خانه خداوند ساکن خواهم بود.